s'ouvre et il ne faudrait pas qu'une guerre civile remplace la guerre que menait contre Daesh. D'autant plus que cette guerre contre Daesh, Bachar el-Assad, les Russes et les Iraniens, ils sont venus quand même très tard. شب گذشته کانال دوم تلویزیون فرانسه یک فیلم 2 ساعته درباره سوریه را پخش کرد. برنامه و گزارش بسیار حرفه‌ای و از همه زوایا به آن نگاه می‌شد تا جایی که موضوع به ایران هم رسید. آقای ژان ایو له دریان وزیر خارجه با اشاره به دوام و عمر داعش گفت روس‌ها و ایرانی‌ها خیلی دیر آمدند. خبرنگار از پشتیبانی آقای پوتین از آقای بشار اسد پرسید و وزیر خارجه فرانسه پاسخ داد چگونه می شود از مردی که 350,000 نفر از هموطنانش را کشته، 5 میلیون نفر از یک کشور 17 میلیونی را آواره کرده پشتیبانی کرد. آقای لودریان همچنین درباره الزام خروج نیروهای خارجی از سوریه در نتیجه از حکومت تهران سخن گفت و به برنامه‌های موشکی جمهوری اسلامی پرداخت. ضمن اینکه این رپورتاژ 2 ساعته نشان داد دختران جوان سوری چگونه برای اولین بار در برابر دوربین به اعتراف با همه دشواری‌ها به امر تجاوز از سوی مأموران دولتی داشتند. آنها یا ناچار به خودکشی و یا دیرتر ناچار به فرار بر پایه سنت‌های کشورشان هستند. و حالا قبل از آن که اشاره به نشست اتمی در وین درباره برنامه‌های جمهوری اسلامی بپردازیم، خبر مهم در رسانه‌های ایران این بوده که ملاقات سفیر جمهوری اسلامی با وزیر سنگال برای سهولت کسب ویزا برای علاقمندان جهت سفر بین دو کشور. و اما خبر دیگر همانطور که گفته شد نشست نمایندگان 5 عضو دائمی شورای امنیت سازمان ملل با نماینده تهران بود که در حاشیه رئیس سازمان ملل بر روند و وفاداری حکومت تهران در چارچوب قرارداد تایید و نظر مثبت داشته است. دیروز و امروز نشست گفتگوها برای حفظ محیط زیست با نمایندگان دولت و مؤسسات مختلف برگزار بود. از جمله آقای آرنولد شوازنگر که ابتدا در تالار شهرداری به ملاقات خانم ایدالگو شهردار پاریس رفت و دیرتر در جمع حاضران دیده شد. آقای مکرون به دلیل خروج امریکا از تفاهمنامه گفت نمیتوانیم بگوییم نمیدانستیم. ما در حال شکست برای تلاش‌های لازم هستیم. وو یانکینگ جوان 26 ساله چینی که عادت به بالا رفتن از آسمان خراش‌ها با دستان خالی داشت در چین از طبقه 62 یک ساختمان سقوط کرد و جان سپرد. او هر بار رقمی حدود 13,000 یورو برای این عمل از برگزار کنندگان مراسم دریافت می‌کرد. این یکی از معدود حوادث مشابه است. همین هفته در پاریس فردی برای جمع‌آوری اعانه در یک برنامه تلویزیونی عملیات بندبازی را در برابر برج ایفل انجام داده بود. روز جمعه 22 دسامبر در جشنواره جهانی تنبک در تونس هنرمند ایرانی آقای حبیب مفتاح ساعت 7 شب شرکت و برنامه خواهد داشت. پلیس مارسی یک مسجد متعلق به سلفیون را موقتاً به تعلیق درآورد. تصمیم در پی آنکه بارها امام جمعه احضار اما او تبلیغ به جهاد مسلحانه را همچنان در شهر مارسی تشویق می‌کرد. آقای اردوغان پیشنهاد کرده برای جانبداری از فلسطین به مرزهای بیش از سال 67 برگشت و اورشلیم شرقی پایتخت فلسطین باشد. آقای نتانیاهو به او پاسخ داده به مردی که کردان، کودکان و روزنامه‌نگاران را زندانی می‌کند اعتماد و باوری نیست. Nous n'abandonnerons pas Jérusalem à un État qui n'a d'autre valeur que l'occupation et le pillage. قصه زندگی غم‌انگیز چارلز جنکینز، سربازی که در ارتش امریکا در دهه 60 زمانی که فقط 26 سال داشت برای نرفتن به جنگ ویتنام، زمانی که در کره جنوبی بود از مرز به کره شمالی گریخت، اما آنجا او را به 39 سال زندان محکوم کردند و در سال 2004 به ژاپن رفت.
او دیروز در سن 77 سالگی دور از وطنش درگذشت. هفته‌نامه کوری اینترنشنال 2 هفته است که مقالات و کاریکاتور را در منطقه خاورمیانه پیش گرفته است. می‌پرسد چه کسانی طالب جنگ هستند. ولیعهد عربستان را به دلیل اصلاحات مرد شتاب زده لقب داده است. نشریه همچنان او را در قدرت نمایی و جنگ با ایران معرفی می کند و یا که سیاست جنگ و اسلحه را در منطقه به تحلیل درآورده است. اما آن طرفتر خشونت آشکار و روزانه محتاطان رسانه‌ای را یا به سکوت و یا در افراط به دشنامگویی وادار ساخته است، در حالی که ساده ترین پاسخ شاید همین یک عکس باشد. ما برای پرسیدن نام گلی ناشناس چه سفرها کرده ایم، چه سفرها کرده ایم.